و حالا بگیم اون جوانی بود و گذشت و اینا، بعد از جوانی هم که تو مشکل داشتی بودیش هم که معلومه، حالا اون مسائل شخصیته، شاید عادت کردی مثلا، حالا کار نگیری با اونا. خب اما این هایی که ما که واقعیت را میبینیم که تو به این سر این کشور بر سر تشیع چی بلاهایی را آوردی توی ملعون. بله و اینها سبب اصلیش بینندگان عزیز چیه؟ عمر مثلا، شما مثلا دشمن امیرالمؤمنین علیه السلام بود، علت اصلیش چیه؟ علت اصلیش اینه که این بله از نسب خطا بود، بعدش هم که بله از لحاظ مردانگی مورد خلاصه ظلم و تجاوز و تشدد جنسی قرار گرفته بود. علت اصلیش اینه، در روحیاتش که بگردی علتش این پیدا میشه. آقای خامنه‌ای هم مشکلش همینه. یک آدمی که مفعول بود در تمام زندگی،